سلام، من علی سیکیورم. توی این ویدیو میخوام ما بریم بررسی کنیم که آپدیت جدیدی که اوبونتو داده چی جوریه و دقیقاً ریز به ریزش رو بررسی کنیم. اول اینکه با این صفحه مواجه میشید و یک تم خوشگلی داره. توی قسمت اپ سنترش خب که دقیقاً شبیه میشه گفت اپ استور شرکت اپل هست. توی اکسپلورش دقیقاً خب یه سری برنامه ها هست که روی هر کدوم بخواین کلیک کنید اینجا قسمت نصبش داره و ورژناش هم اینجا میزنه براتون، سایزش، لایسنسش و کی عمومی شده حتی و لینک هاش هم داره دقیقا داده و گالری هم اینجا داره، دقیقا شبیه همون اپ استور خودمون. توی این قسمت از دوباره که شما میتونید حتی رده بندی هم بکنید، مثلا حروف الفبا رو دقیقا، یا اصلا میتونید کلا اینجا اپتون رو سرچ کنید. مثلا من میتونم سرچ کنم استیم، اینم بالا میاره و استیمو داره و شما حتی میتونید بازی هم روی لینوکستون به راحتی نصب کنید. ببینید و اینجا نصبش و به راحتی نصب میشه. اینجا قسمت گیم داره و اگه این قسمت منیج شما بزنید کل اون نرم افزارهایی که نیاز به آپدیت داره اینجا داره و شما اگه روی آپدیت آل بزنید کل وقتی که پسوردتون رو وارد کنید کل نرم افزارهایی که یا اپلیکیشن هایی که شما اپلیکیشنتون نیاز به اینستال داره نصب میشه. که اینجا گفته که شما الان فایرفاکستون بازه باید ببندید بعد آپدیت رو میتونید انجام بدید. خب یک دونه دیگه از کاربردهای دیگهش که اومده این نوار بالای دقیقا روی این نوار بالا بزنید شما میتونید اسکرول کنید بین صفحات و اینجا مثلا میتونید یه سری چیزهای دیگه باز داشته باشین و دوباره مثلا اسکرول کنید این صفحه. خب و یک دونه دیگه از مثلا کاربرداش شما میتونید به این صورت تقسیم بندی کنید. ببینید مثلا من اینو میارم اینجا، نصف صفحه رو اینجوری میگیرم و روی این قسمت کلیک کنم دقیقا فایرفاکس هم بالا برام باز میشه و میتونید رابط کاربری آسان‌تری براتون فراهم میکنه و شما میتونید بهتر مثلا کارتون انجام و حتی میتونید مثلا اینجوری بکشینش بذاری این کنار اگه یاری کنه و میتونید مثلا فایرفاکس رو این گوشه داشته باشین و در این گوشه مثلا یه اپلیکیشن دیگه دقیقا میتونید صفحتون رو به 4 قسمت تبدیل کنید و این رابط کاربری خیلی آسون براتون فراهم کنه. خب امیدوارم از این ویدیو هم خوشتون اومده باشه. اگه براتون مفید بود چنل منو سابسکرایب کنید، زنگوله کنارش هم بزنید تا ویدیو دیگه هم من از دست ندید و ما طریقه آپدیت کردن به این نسخه از اوبونتو هم گذاشتیم ویدیوشو دیروز که میتونید اونم نگاه کنید. من لینکش هم براتون میذارم، حتما آخر ویدیو حتما میذارم. و اصلا اینکه چجوری خود اوبونتو رو روی ویندوزمون و روی ویرچوال ماشینمون بخوایم نصب کنیم من ویدیوشو گذاشتم که اونم براتون لینکشو بالای صفحه میذارم که دقیقا این بالای صفحه میاد و میتونید اونو هم تماشا بکنید. علی سکیورم، خدا نگهدار.